امشب در 24 گفتگوی تازه ترامپ و نتانیاهو درباره ایران. کاخ سفید میگه در مورد همه مسائل با اسرائیل در یک موضع قرار داره. رسانه‌های اسرائیل هم از موارد مورد اختلاف تهران و واشنگتن در مذاکرات خبر میدن. سفرهای منطقه‌ای در آستانه دور تازه مذاکرات میان ایران و آمریکا. استیو ویتکاف فرستاده ویژه ترامپ مسکو میره. وزیر خارجه جمهوری اسلامی به چین. گزارش تازه صندوق بین‌المللی پول درباره وضعیت ایران. رشد اقتصادی در سال پیش رو به حد صفر میرسه. و اتهام تازه به وزیر دفاع آمریکا درباره انتشار اطلاعات حساس. پیت هگست رسانه‌ها رو مسئول جنجال‌های تازه خوند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دونالد ترامپ ساعتی پیش اعلام کرده که با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل درباره موضوعات مختلفی از جمله ایران صحبت کرده. ترامپ گفته این تماس بسیار خوب پیش رفته و دو طرف در مورد همه مسائل همسوان. این در حالیه که وزارت خارجه ایران اعلام کرده مذاکرات هسته ایران آمریکا که قرار بود چهارشنبه در سطح کارشناسی ادامه پیدا کنه به شنبه آینده موکول شده. پیشتر کارشناسان به آسوشیتد پرس گفته بودند توافق ایران آمریکا قریب الوقوع نیست و نشانه ها تنها حاکی از اونه که مذاکرات عباس عراقچی و استیو ویتکاف همچنان ادامه داره. در همین حال فشار حداکثری واشنگتن بر تهران هم وزارت خزانه‌داری آمریکا شبکه‌ای تحت هدایت اسدالله امام جمعه تاجر ایرانی گاز مایع رو به دلیل صادرات صدها میلیون دلار گاز و نفت خام ایران به بازارهای جهانی تحریم کرده. وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه این شبکه در تامین مالی برنامه‌های تسلیحاتی ایران و گروه‌های نیابتی مثل حزب الله، حماس و حوثی‌ها نقش داشتن. آرش علی خبرنگارمون از کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستن. با سمیرا شروع میکنم. سیگنال های عجیبی داره میاد سمیرا. چهارشنبه به شنبه موکول شد. آقای ترامپ میگه که در گفتگو با بنیامین نتانیاهو در همه موارد از جمله موضوع ایران همسو هستن. اگر اینها رو کنار هم بذاریم چه چیزی میشه دریافت در مورد وضعیت مذاکرات؟ فرداد، همچنان چیزی از پیچیدگی شرایط کم نمیکنه که شرایط رو پیچیده‌تر هم میکنه. تماس تلفنی آقای ترامپ و آقای نتانیاهو تماس تلفنی مهمی هست. اولین باری است که با هم صحبت میکنند بعد از سفری که آقای نتانیاهو کرد به واشنگتن، دیداری که اینجا داشتند با هم و آقای ترامپ برای اولین بار در اون دیدار اعلام کرد که مذاکرات مستقیم با ایران خواهند داشت. این اولین تماس تلفنی بود. قرار بود که روز گذشته این تماس رو انجام بدن، ولی گفته میشه که برنامه‌های آقای ترامپ جوری چیده شده بود که امکان برقراری این تماس فراهم نشد تا امروز که بعد هم خود آقای ترامپ بلافاصله در تروث سوشال آمد نوشت که با آقای نتانیاهو صحبت کرده، صحبت‌های خوبی بوده و در انتها جمله‌ای نوشته و مبنی بر این که در تمامی امور، در تمامی مسائل و مشکلات دو کشور با هم عقیده و هم نظر هستند. راجع به این تماس تلفنی اینجا در جریان کنفرانس خبری کاخ سفید هم از کارولین لویت سوالی پرسیده شد. اجازه بده فرداد بریم صحبت‌های خانم لویت در رابطه با این تماس کرد و چیزی که گفت مبنی بر همان چیزی که آقای ترامپ در تروث سوشال نوشته بود رو بریم با هم بشنویم. من در این مورد با رئیس جمهور صحبت کردم. تماس خوبی بوده. رئیس جمهور ترامپ و نخست وزیر نتانیاهو به ویژه در مورد ایران و مذاکراتی که با ایران در جریانه صحبت کردند. رئیس جمهور بارها به صراحت موضعش رو اعلام کرده، اما بار دیگه تکرار میکنم که هیچ اختلاف نظری میان آمریکا و دولت اسرائیل وجود نداره. ترامپ قویاً از متحد ما حمایت میکنه. اون درباره ایران هم به روشنی گفته که ما خواهان دستیابی به یک توافق هستیم و این ایرانی که باید تصمیم بگیره. رئیس جمهور در گفتگو با نخست وزیر نتانیاهو گفته که ایران هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. فرداد، هر دو کشور با هم نظر هستند که جمهوری اسلامی نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه، اما از الان تا اینکه این خواسته برآورده بشه باید دید چه روش‌هایی رو ایالات متحده انتخاب خواهد کرد. مذاکرات در جریان هست. دور سوم در عمان در حالی قرار برگزار بشه که انتظار داشتیم فردا مذاکرات فنی بخواد برگزار بشه، ولی الان چیزی که آقای کنعانی سخنگوی وزارت خارجه میگه این هست که به پیشنهاد عمان با موافقت هیئت ایرانی
و هیئت آمریکایی، طرفین گفتند که مذاکرات فنی رو هم بگذارند همون روز شنبه، یعنی در جریان مذاکرات سیاسی که بین آقای عراقچی و آقای ویتکوف در عمان برگزار میشه، مذاکرات فنی هم برگزار بشه. خبرگزاری اسوسییتد پرس نگاهی داشته به این مذاکرات فنی. با چندین کارشناس مسائل هسته‌ای، مسائل فنی صحبت کردند که در جریان این مذاکرات نیستند. اونها میگن که انجام این مذاکرات به این معنا نیست که جمهوری اسلامی و ایالات متحده در شرف یک توافق هستند. اتفاقا از این مذاکرات فنی است که روشن میشه چقدر اراده سیاسی در هر دو طرف وجود داره برای اینکه به یک سرانجام برسونن. تا الان در این دو دور مذاکره چیزی که مشاهده کردیم تمایل هر دو کشور هست به اینکه بخوان روی دیپلماسی بیارن، مسائل مشکلات رو از طریق دیپلماسی حل بکنن. ولی از اینجا به بعد با بروز مذاکرات فنی است که مشاهده میشه چقدر ایالات متحده در خواسته های خودش در رابطه با مسائل هسته‌ای و موشکی، فراموش نکنیم آقای ترامپ در دور اول به خاطر مسائل موشک‌های بالیستیک جمهوری اسلامی از جمله بود که از برجام خارج شد. یکی از دلایل بسیار محکم و قوی بود برای آقای ترامپ که بخواد از برجام خارج بشه. چقدر راجع به اونها ممکنه به توافق برسن؟ جمهوری اسلامی تا کجا قراره که در حوزه هسته‌ای کوتاه بیاد؟ یک منبع آگاه گفته بود که جمهوری اسلامی بنا داره که از روسیه و چین بخوان که بیان نظارت رو بر عهده بگیرن در رابطه با برنامه هسته ایران و اون انباشت اورانیوم 60% غنی‌سازی شده ایران به سمت روسیه بره. ولی این منبع آگاه گفته بعیده که ایالات متحده بخواد با چنین چیزی موافقت بکنه. تحرکات دیپلماتیک بین جمهوری اسلامی و روسیه و چین هم شاید مبنی بر این باشه که تلاش بکنه که اون دو کشور رو هم در رابطه با نظارت‌های فنی بخواد وارد بکنه. ایالات متحده چقدر با این چیزها موافقه؟ اینها همه چیزهایی که از قضا اتفاقا از روز شنبه به بعد هست که بیشتر و بیشتر عیان خواهد شد و اون اراده سیاسی که به نظر میرسه الان بین دو کشور وجود داره با شروع مذاکرات فنی است که محک خواهد خورد و عیارش روشن خواهد شد. و آرش، درست همزمان با آستانه این مذاکرات که حالا به تعویق هم افتاده، می‌بینیم وزارت خزانه‌داری دوباره تحریم‌های جدیدی وضع کرده. یادت باشه دور قبلی مذاکرات هم یک سری تحریم‌های دیگری وزارت خزانه‌داری آمریکا وضع کرده بود. این تحریم‌های جدید که علیه یک شبکه فروش میعانات گازی است توسط یک فردی به اسم اسدالله امام جمعه و پسرش میثم که وزارت خزانه‌داری آمریکا میگوید که حتی سعی کرده بودن چند بار از داخل خاک آمریکا این محصولات رو بفروشن برای که می‌خواستن ردگم کنن. یک بار از سعی کردن از بندر هیوستن در ایالت تگزاس استفاده کنن در سال 2024 تا بخوان میعانات گازی جمهوری اسلامی رو بفروشند و این هدف گرفتن اون چیزی که وزارت خزانه‌داری آمریکا میگوید شبکه‌هایی که تامین پول میکنن برای گروه‌های تروریستی که جمهوری اسلامی پولش رو میدهد. به زعم وزارت خزانه‌داری آمریکا گروه‌هایی که مثل حوثی‌ها، مثل حزب الله، مثل حماس، اینها دولت ترامپ میگوید پولهاشون از طریق این شبکه‌ها تامین میشود. شبکه‌هایی که میعانات گازی، محصولات پتروشیمی، نفت و گاز جمهوری اسلامی رو دور تحریم‌ها رو دور میزنن و میفروشن و پولش رو میدهن به سپاه. و داستان این است که خامنه‌ای در ابتدای مذاکرات گفته بود مذاکره نکنید، شرافتمندانه نیست، هوشمندانه نیست و تحت فشار جمهوری اسلامی مذاکره نمی‌کند. نه تنها شرافت و هوشمندی نشون دادن که جمهوری اسلامی براشون مهم نیست که بخوان این مذاکرات حتی هر رنگی بهشون بخوره، بلکه الان می‌بینیم هر دفعه آقای ترامپ در حال سفت کردن این پیچ‌هاست، آرام آرام فشار رو بیشتر می‌کنه و جمهوری اسلامی میز مذاکره رو ترک نمی کند. همینها در واشنگتن باعث شده است که تحلیل‌ها راجع به اینکه رفتارهای جمهوری اسلامی و رفتارهای دولت ترامپ چیست و هر کدوم چه تبعاتی دارد صحبت بکنند. در کنگره آمریکا اونایی که خب یک مقدار جمهوری خواهان تندگرا هستن نگرانند، حتی اون کسایی که ما بهشون میگفتیم نیوکان، افرادی مثل آقای مایک پامپئو وزیر خارجه اسبق، جان بولتون، اینا همه نگرانند. آقای جان بولتون که خب منتقد آقای ترامپ بوده است، آقای پامپئو خیلی در لفافه گفتش که باید به جزئیات نگاه کرد اما به جمهوری اسلامی نمیشود اعتماد کرد. همین یکی دو، اما در مورد جمهوری خواهان میانه رو همین یکی دو ساعت پیش سناتور جان کورنین از ایالت تگزاس گفت که از تلاش‌های دولت ترامپ برای اینکه بخواد از طریق دیپلماسی به نتیجه‌ای برسد با جمهوری اسلامی حمایت می‌کند، اما همه گزینه‌ها باید روی میز بماند. بخش‌های دیگری از جمهوری خواهان هستند که در
مطبوعات آمریکایی میگویند که آقای ترامپ مدل مدیریت خودش رو دارد و اگه کسی بیاید مخالفت کند به طور علنی، اون وقت ممکن است که باعث بشود آقای ترامپ خشمگین بشود و عصبانی بشود و بنابراین به نظر میاد که اسرائیلی ها مخصوصا و بخشی از جمهوری خواهان فعلا به آقای ترامپ اعتماد میکنند تا این مذاکرات رو پیش ببرد. بخش دیگری از دموکرات های میانه رو در آخرین گزارش ها ما داریم اسمای افرادی مثل فیل گوردون یا استیون سایمون رو میشنویم که در دولت اوباما اینا مسئول میز ایران بودن یا در NSC National Security Council افرادی بودن که روی میز ایران کار کردن، جزئیات خیلی خوبی میدونن از برنامه اتمی. اونها هم زبان به در واقع تایید و تمجید از دولت ترامپ برداشتن و میگویند دولت ترامپ برای اینکه از دیپلماسی استفاده میکند حمایت بخش بزرگی از دموکرات ها رو هم دارد و بخش‌هایی از دموکرات ها حتی دارن علنا میگویند اون حرفایی که شما در مطبوعات میشنوید در موردی که چه اتفاقاتی قرار است در این مذاکرات بیفتد ممکنه با اون حرفایی که در اون جلسه به صورت خصوصی مطرح میکنن 180 درجه متفاوت باشد و همه منتظر این راند سوم مذاکرات هستند که همونجوری که سمیرا گفت این بخشی است که بخش تکنیکی است و بیشتر از همه مشخص میکند که چه کسی به کدوم سمت خواهد رفت. ممنونم از هر دوی شما، آرش علایی در کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. روزنامه اسرائیل هایوم هم میگه آمریکا در مذاکرات هسته‌ای با ایران احتمالاً با پیشنهاد تهران برای نظارت روسیه و چین بر راکتورهاش مخالفت خواهد کرد. این مقام گفته آمریکا خواهان خروج سانتریفیوژهای پیشرفته ایران و بازرسی از سایت‌های مشکوک به فعالیت مخفیانه از تهران پیشنهاد حضور دائمی کارشناسان بین‌المللی رو در تأسیسات هسته‌ایش مطرح کرده، اما اصرار داره این نظارت توسط روسیه و چین انجام بشه. اولی هاینونن، معاون پیشین مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و مسئول پیشین بازرسی‌های هسته ایران از نیویورک با ماست. ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر فکر می‌کنید که اصلا ایالات متحده خواهد پذیرفت که روسیه و چین مسئول نظارت باشند و دو، آیا اصلا در عرف بازرسی و نظارت چنین پروتکلی مرسوم هست؟ قبل از هر چیز متشکرم از دعوتتون. در ابتدای این مذاکرات هستیم، بنابراین باید که آرامشمون رو حفظ کنیم و ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. ایران شرایط خودش رو مطرح کرده، میخوان که همچنان غنیسازی اورانیوم رو ادامه بدن. آمریکایی ها پیام های تا حدی متفاوتی ازشون شنیدیم. بعضن موافقت کردن که سطحی از اورانیوم در ایران باقی بمونه یا غنیسازی بشه، اما برخی دیگر میگن که نه، اینها کاملا باید که بنابراین باید ببینیم که در نهایت به چه توافقی میرسن. اما وقتی مسئله راستی آزمایی مطرح میشه، اینکه روسیه یا چین بخوان که نظارت داشته باشن، احتمالاً در نهایت این آژانس خواهد بود که باید یک چیز خیلی ساده رو تایید کنه، اینکه همه مواد هسته‌ای تحت پادمان‌ها دارن نگهداری میشن، هیچ گونه فعالیت‌های غیر مجازی نیست و مهمتر از همه اونها اینکه گواهی بده آژانس که برنامه هسته ایران برنامه صلح‌آمیزه. به آژانس اشاره کردید. الان زمزمه‌هایی هستش که شاید آمریکایی‌ها مکانیزم دیگری رو به دنبالش باشن. آیا تصور می‌کنید که اصلا بدون همکاری پررنگ آژانس با مکانیزم دیگری امکان نظارت وجود داشته باشه، مثلا مستقیما توسط آمریکایی‌ها؟ خب این بستگی به جامعه جهانی داره که با چنین مکانیزمی موافقت کنه، اما این رو فراموش نکنیم. تعهدات ایران به عنوان بخشی از تعهداتش NPT رو پذیرفته، یعنی معاهده عدم گسترش سلاح‌های هسته‌ای،
و بعد توافق جامع پادمان‌ها رو امضا کرده. اینها رو باید بهشون پایبند باشه و آژانس باید گواهی بده و راستی آزمایی کنه که همه مواد هسته‌ای و همه فعالیت‌های هسته‌ای ایران تحت کنترل آژانس هست و هیچ ماده هسته‌ای مخفی نشده و این مسئله اصلی است. اصل کار اینه. قبل از اینکه به این مرحله برسیم مسیر خیلی طولانی پیش رو داریم که بهش برسیم. شما در نقاط مختلف دنیا از جمله عراق بازرسی‌های انجام دادید. چقدر واقعا در کشورهایی مثل ایران که ظن این میره مخفی کاری‌هایی وجود داره کار دشوارتر هست برای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یا هر نهاد بازرسی دیگری؟ آیا ممکن هست که یک کشور حتی زیر بازرسی بتونه کارهای مخفیانه انجام بده؟ خب این فقط به آژانس بستگی نداره، چون موفقیت آژانس بستگی داره به دسترسیش به اون کشور. دسترسی بازرسان آژانس به برنامه هسته ایران در گذشته این بود و بعد برای استخراج اورانیوم یا دیگر فراوری‌های روی اورانیوم دسترسی بیشتری رو برجام به بازرسان آژانس داد. اما نقیصه که در برجام به اعتقاد من وجود داشت این بود که دسترسی واقعی به فعالیت‌های پیشین هسته ایران نداد به آژانس، که بعد این برای همه فاش شد وقتی که اسرائیل اومد مجموعه بزرگی از این اسناد رو از ایران موفق شد که کشف و خارج کنه. خب بنابراین من فکر می‌کنم که مسئله اصلی اینجا اینه که چه نقش و چه جور دسترسی به آژانس اعطا خواهد شد. آیا اجازه خواهد یافت که مثلا شرایطی که در آفریقای جنوبی داشتیم عمل کنه، یا در مورد عراق که مثلا فعالیت‌های آژانس مبتنی بودن بر قطعنامه‌های شورای امنیت. بنابراین در نهایت توافق نهایی باید ببینیم که چه شکلی خواهد داشت. اما برای اینکه اون توافق نهایی خیال همه را راحت کنه باید بتونه که گواهی بده و مشخص کنه که همه فعالیت‌های هسته ایران صلح‌آمیز هستند و برای اینکه به اینجا برسیم آژانس نیاز داره که دسترس یا حق دسترسی اضافی و تکمیلی داشته باشه و این چیزی که من امیدوارم ایالات متحده آمریکا خواستارش بشه و ایران بپذیره که این مسئله رو برای همیشه حلش کنه. آقای هاینونن، بعضی ها دارن الان مطرح میکنن هنوز طبیعتاً توافقی صورت نگرفته، اما این زمزمه هست که ممکنه آمریکا با غنیسازی 3.67% ایران موافقت کنه و بخواد که اورانیوم های غنی‌تر شده 20% 60% به یک کشور ثالث منتقل بشه. آیا اگر چنین توافقی صورت بگیره میتونه متضمن نظامی نشدن برنامه هسته ایران باشه یا دوباره اگر ایران بخواد اون اورانیوم 3.67 رو میتونه با غنای بالاتری تولید کنه؟ خب متاسفانه پاسخ شما منفیه، چون آبشارها و تأسیسات غنیسازی اورانیوم خیلی انعطاف پذیر هستند. شما بعد چند روز میتونید رویه کارتون رو کاملا تغییر بدید و به درجات بسیار غنی‌تر اورانیوم برسید. بنابراین تضمینی به اون معنی وجود نداره. سوال اصلی اینه که این سیستم رو می‌خوایم چطور بنا کنیم. چه غنیسازی در ایران داره انجام میشه و هدفش چی هست و آژانس چطور این رو کنترل خواهد کرد. دو راه وجود داره. یکی این که توافق کنیم که اصلا دیگه غنیسازی اورانیوم نخواهد داشت ایران، و راه دوم این خواهد بود که یک نظام بسیار منسجم
برای نظارت و مانیتورینگ داشته باشیم که مثلا امروزه آژانس در عراق داره. یعنی تقریبا در همون زمان همزمان به صورت ریل تایم نظارت میکنن بر غنیسازی اورانیوم. اگر به چنین شرایطی برسید و ضمانت‌های تکمیلی دریافت کنید، بله، ولی خب در نهایت امر اگر که حکومت ایران تصمیم بگیره که نه من راضی نیستم و میخوام غنیسازی رو به سطح بالاتری برسیم، دوباره از اول همین مشکل رو خواهیم داشت. بنابراین سوالی که روی میز ماست همینه و راه حل سادهش اینه که بیایم با هم دیگه صادق باشیم. ایران برای شماری از سالها از هر گونه غنیسازی صرف نظر کنه و در ازاش پاداشی دریافت کنه، مشوق اقتصادی یا هر چیزی که آمریکا مایل به ایران بده. اگر ایران بپذیره و بعد در یک مقطعی در آینده 5 سال 10 سال بعد باید ببینیم که آیا ایران همچنان واقعا نیاز داره اصلا به غنیسازی اورانیوم یا نه، چون باید به خاطر داشته باشیم که غنیسازی تنها چیزی نیست که ایران برای برنامه هسته‌ای غیر نظامیش بهش نیاز داره. ایران منابع اورانیوم بسیار اندکی داره، منابع اقتصادی محدودی داره. بنابراین در یک مقطع زمانی نسبتاً کوتاه نمیتونن همه اورانیوم مورد نیاز رو برای برنامه غیر نظامیشون حتی تامین کنن. باید اورانیوم رو وارد کنن و وقتی که اورانیوم رو وارد میکنید، خب چرا اورانیوم غنیسازی هم وارد نمی کنید؟ نیازی ندارید که اورانیوم خام رو وارد کنید برای اینکه سوخت خودتون رو تامین کنید. بنابراین باید ایران فکر کنه که نفع من در چیست و بعد آمریکا فکر کنه که نفع اونها در چیه و بعد بهترین راه حل برای جامعه جهانی چه خواهد بود. این همه مسئله به همین نکته ختم میشه. یک رویکرد کاملا فنی و بعد بر اساس اون رویکرد فنی تصمیم سیاسی گرفته بشه. با همه این پیچیدگی هایی که گفتید و بی‌اعتمادی که در دو طرف وجود داره، فقط میشه حدس زد که چقدر این مذاکرات پیچیده خواهد بود. ممنونم از شما اولی هاینونن، معاون پیشین مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و مسئول پیشین بازرسی‌های هسته‌ای ایران از نیویورک با ما. همونطور که پیشتر هم اشاره شد، محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران گفته حمله احتمالی به تأسیسات هسته‌ای اقدامی خلاف الزامات بین‌المللی و تعهدات جمعی کشورهاست و چنین رخدادی کل دنیا رو تحت تاثیر قرار میده. همزمان رسول صنایع راد، معاون دفتر عقیدتی سیاسی خامنه‌ای هم گفته سپاه پاسداران از تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی به گفته او به عنوان ظرفیت متعلق به نظام حمایت میکنه. لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از فنلاند با ماست. خانم مروتی، این نگرانی هایی که وجود داره در مورد حمله احتمالی، اینکه موضوعات حقوق بین الملل رو بیارن، واقعا روی زمین چقدر ممکنه تاثیر بذاره؟ چون به نظر نمیرسه که اسرائیلی ها حتی آمریکایی ها در مواردی که واقعا فکر کنن تهدید امنیت ملی وجود داره چندان توجهی به این نکات حقوقی بکنن. اصل اینه که حقوق بین الملل هم بنابر اون اصولی که داره، از جمله خود قرارداد NPT و اینکه اشاعه تسلیحات اتمی اتفاق نیفته و موارد بسیار زیادی اینو در درون خودش داره که دولت‌ها اگر دست به انجام به اصطلاح آزمایشات هسته‌ای یا غیری میزنن، حتما و اصولا باید زیر نظر نهادهای بین المللی باشه و اساسا نباید غیر به اصطلاح صلح‌آمیز باشه. در مرحله اول جمهوری اسلامی به نظر من این سوال رو ایجاد کرده که آیا برنامه هسته‌ای صلح‌آمیزه یا نه. بیش از 12 سال این مذاکرات طول کشید و عملاً هنوز جامعه جهانی نتونسته
به این پاسخ بده که آیا این برنامه اساساً صلح‌آمیز بوده یا خیر، چون در جمهوری اسلامی شفافیتی وجود نداشته. خب اون طرف قضیه رو که نگاه کنیم، نگرانی‌هایی است که در سطح بین‌المللی وجود داره. الان اون چیزی که برای دولت مخصوصاً اسرائیل حائز اهمیته، اون نگرانی‌های به شدت امنیتی است که ممکنه از سوی جمهوری اسلامی حل از این نگرانی‌ها بیشتر بشه و بحران رو تشدید کنه. به همین دلیل دولت اسرائیل، خب این البته بار اول نیست، ما قبلا هم دیدیم که اسرائیل در 1981 به تأسیسات هسته‌ای عراق حمله کرد، بعدها هم به تأسیسات هسته‌ای سوریه حمله کرد. اینو در راستای در واقع نوعی دفاع از موجودیت خودش میدونه. مسئله اساسی اینه که وقتی حمله اتفاق بیفته، این حمله که اتفاق بیفته اساساً جامعه جهانی، مخصوصاً کشورهایی که عضو شورای امنیت هستن، ممکنه از اون حمایت کنن. اون کشورهایی که دارای حق وتو هستن ممکنه از اون حمایت کنن و حتی ممکنه یک نوع اجماع کلی در مورد این حمله وجود داشته باشه. به همین دلیلی که در این مورد ما بیشتر از این که مکانیزم حقوق بین‌الملل را ببینیم، بیشتر سیاست بین‌الملل را می‌بینیم. اون واقعیت‌هایی که بر اساس قدرت و موجودیت قدرت الان در روی میز هست و اسرائیل رو به شدت نگران کرده. از یک سو اساساً جمهوری اسلامی شفافیتی نداره و از سوی دیگر هم ملاحظات امنیتی اسرائیل به نظر من بسیار بالاست. یعنی اگر به توافق نرسن که مورد قبول دولت اسرائیل باشه، ممکنه این حمله اتفاق بیفته. جالبه به این نکته اشاره میکنید، چون همین یکی دو ساعت پیش آقای ترامپ توییتی زده، گفته با نتانیاهو صحبت کرده، در مورد ایران هم صحبت کردن و دو طرف در مورد همه موارد کاملا همسو هستند. این چه تصویری به ما میده؟ آیا به این نتیجه میشه رسید که آقای نتانیاهو با توافق احتمالی آقای ترامپ با ایران موافقه، یا اینکه احتمال توافق رو آقای ترامپ حالا دیگه کم میبینه؟ ببینید، من فکر میکنم توافقی که اولا واقعا نمیدونیم که توافقی انجام بشه یا نه. یعنی ما یک تصویر خیلی مبهمی از نتیجه و فرجام این مذاکرات داریم. اساسا مشخص نیست، مخصوصا در این ضرب‌الاجلی که تعیین شده خیلی سخته که بتوان در طی 2 ماه به توافقی رسید که قبلا 12 سال طول کشیده بود. اما اون چیزی که الان حائز اهمیتی اینه که دولت‌های آمریکا و اسرائیل اینها اساساً منافع راهبردی مشترکی دارن. این چیزی که جمهوری اسلامی فعلا در این مقطع خیلی بهش توجه نمی‌کنه و این رو من قبلا هم در برنامه‌های شما گفتم. اگر دولت اسرائیل به هر دلیلی ببینه که آمریکا نمیتونه منافع امنیتیش یا موجودیت اسرائیل رو تضمین کنه، به نظر من دولت اسرائیل حتی اگر با عملیات محدود اما مؤثر هم اگر باشه، در واقع به نحوی از برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی جلوگیری میکنه. اما فعلا در این مرحله ما نوعی انسجام و همکاری رو در عمل بین آمریکا و اسرائیل مشاهده می‌کنیم. یعنی بارها صحبت از این بوده که اسرائیل ممکنه حمله کنه. فعلا تا این مرحله اسرائیل دست به اقدامی نزده، چون منتظره ببینه دولت آقای ترامپ در واقع از این مذاکرات چه نتیجه‌ای میگیره و اگر به نتیجه مطلوب نرسن، من فکر می‌کنم این اسرائیل و آمریکا خواهند بود که به ایران حمله کنن و خیلی بعیده که اسرائیل به تنهایی دست به این اقدام بزنه. ولی نتیجه‌ای که حاصل میشه، اگر اون نتیجه مورد به اصطلاح موافقت اسرائیل باشه، یعنی نتیجه‌ای از برابر با به عبارتی شکست جمهوری اسلامی. یعنی من فکر می‌کنم این نتیجه اگر مورد قبول اسرائیل باشه، به نحوی خیلی کمرنگ کردن و حتی شاید محو کردن برنامه هسته‌ای ایران باشه، چون ظاهراً اسرائیل به کمتر از این رضایت نخواهد داد. ممنونم از شما. لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از فنلاند. خبرگزاری اینترفاکس به نقل از کاخ کرملین گفته استیو ویتکاف، نماینده ویژه ترامپ، هفته جاری پیش از آغاز دور جدید مذاکرات با تهران به مسکو میره. خبرگزاری دولتی روسیه هم گفته ولادیمیر پوتین در دیدار با سلطان عمان درباره برنامه هسته ایران گفتگو کرده. عمان در مذاکرات میان جمهوری اسلامی و آمریکا نقش میانجی رو ایفا میکنه. در همین حال منابع آگاه به ایران اینترنشنال میگن عباس عراقچی در آستانه دور سوم گفتگوهای ایران و آمریکا با پیام علی خامنه‌ای راهی چین میشه تا به مقامات این کشور اطمینان بده تهران به روابطش با پکن پایبنده و هر گونه توافق جمهوری اسلامی با آمریکا فقط برای کاهش تنش با واشنگتن.
احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ماست. آقای بخشیده، در این روزهای گذشته چندین بار با شما در مورد اهمیت روسیه در این مذاکرات صحبت کردیم. سیگنال هایی که داره میاد از جمله دیدار سلطان عمان الان با آقای پوتین این نکته رو به نظرم داره پررنگتر میکنه که چقدر مسکو احتمالاً نقش بازی خواهد کرد. با درود خدمت شما. خب حالا سفر آقای سلطان عمان به روسیه که قابل ملاحظه بود. قبل از اینکه آقای پوتین با آقای عراقچی دیدار بکنه، ساعتی قبلش دیدار او با امیر قطر قابل ملاحظه بودش. ولی اجازه بدین به سفر آقای ویتکاف اشاره بکنم که دوباره این هفته به مسکو میان و ارتباطش رو اگر بخوایم با مذاکرات ایران و آمریکا توجه داشته باشیم، به نظر میرسه که ببینید یک زمزمه‌های وجود داره مبنی بر اینکه آقای پوتین در آخرین دیداری که با آقای ویتکاف داشته به او گفته که ظاهراً این پیشنهاد داده که حاضر هست روسیه توقف درگیری‌ها رو در امتداد خط فعلی داشته باشه. یعنی اگر مثلا در منطقه زاپوروژیا هست یا اگر در منطقه خرسون هست، همون فضایی رو که امروز داره رو به همون رضایت بده، نه به کل اون ادعایی که داره مثلا کل منطقه زاپوروژیا. آقای ترامپ پیشنهادی رو مطرح کرده مبنی بر اینکه واشنگتن آماده هست کریمه رو به رسمیت بشناسه برای خاک روسیه، ولی هنوز یک علامت سوالی رو در مقابل اینها قرار داده. حالا شما بیاین این سمت نگاه بکنیم به موضوعی که بر روی بحث پرونده هسته آقای ویتکاف اون سمت رو هم داره دنبال میکنه. جمهوری اسلامی امروز میگه که با اینکه ذخایر اورانیوم غنی شده رو بخواد به خارج از کشور بفرسته رضایت نمیده. امریکا هم میگه که رضایت نمیده مبنی بر اینکه نظارت روسیه و آمریکا بر راکتورها باشه. پس ما داریم عملاً در یک بازی رو صحبت میکنیم که برگ‌های چانه‌زنی روی میز هستش، انتظارهای طرفین منظورم روسیه و آمریکا هم مشخصه و خب موضوع پرونده هسته‌ای هم یک ابزاریه که امریکا داره به روسیه فشار میاره که اوکی اگر شما دارین میگی که خط تماس بر اساس فضای فعلی باشه، شما باید به نظر من البته شما باید به جمهوری اسلامی فشار بیارین مبنی بر این که ذخایر اورانیوم غنی‌سازیش رو از کشور خارج بکنه و بعد حالا ما میتونیم بنشینیم درباره این که نظارت بر روسیه بر راکتورها باشه هم صحبت بکنیم. ممنونم از شما. احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ما. همزمان با تشدید بحران اقتصادی ایران، صندوق بین‌المللی پول پیش‌بینیش رو از نرخ رشد اقتصادی ایران در سال جاری میلادی به حد 0 کاهش داده. این نهاد بین‌المللی پیش‌بینیش رو از نرخ رشد اقتصادی ایران از 3.1% به 0.3% کاهش داده. صندوق بین‌المللی پول همینطور برآوردش رو از نرخ تورم ایران از 30% به بیش از 43% افزایش داده. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی، به ما پیوسته. خانم بازوبندی، این چه معنایی خواهد داشت برای به خصوص مصرف کننده ایرانی؟ ببینید این مثلا جنگ تجاری که دولت جدید آمریکا آغاز کرده یک تغییرات اساسی روی سیستم تجارت بین‌الملل و سیستم بازارهای مالی بین‌المللی داره میگذاره. طبیعتاً ایران با توجه به اینکه چالش‌های عمیق در حال وجود داره، جدای از این مسئله تعریف ها، جدا از این مسئله تعرفه های دولت آمریکا، شاید که این فشار رو حتی بیشتر هم اقتصادهای مثل اقتصاد ضعیف مثل اقتصاد ایران مجبور باشن تحمل کنن. ولی از طرف دیگه با توجه به اینکه ایران و اقتصاد ایران یه مقداری ایزوله تر هست نسبت به بقیه مناطق دنیا در مقایسه با مثلا کشورهای مثل چین یا اتحادیه اروپا، طبیعتا شاید نوع تأثیری که ایران و اقتصاد ایران از این مقوله میبینه متفاوت باشه. به حال این تعرفه ها پیش بینی میشه که توقف روند تجاری و یعنی جریان تجاری رو تغییر بدن. پیش بینی میشه که نوساناتی در بازارهای ارزی بین‌المللی ایجاد کنن، دلار قوی تر ایجاد کنن. این یعنی اینکه این نوسانات در حال در ایران هم حس خواهد شد. زنجیره تولید جهانی تغییر پیدا خواهد کرد به دلیل اینکه این روند تجارت وقتی تغییر پیدا کنه، زنجیره تولید هم طبیعتاً
تحت تاثیر اون تغییر پیدا خواهد کرد. تورم جهانی پیش بینی میشه که اگر همین رویه ادامه پیدا کنه و این تعرفه ها به نتایج مورد نظر دولت آمریکا نرسن، مذاکرات مربوط بهشون، تورم شدیدتر بشه. خب ایران طبیعتاً کشوری است که دچار تورم هست همکنون و این تورم تشدید هم میتونه بشه. تغییر روند سرمایه گذاری پیش بینی میشه یکی دیگه از تبعات این جنگ تعرفه ها باشه، یعنی سرمایه گذاران در سطح بین‌المللی به سمت سرمایه گذاری های امن‌تر مثل طلا و یا اوراق قرضه هجوم ببرن. این وضعیتی است که ما تقریبا در داخل ایران به طور واضح شاهدش هستیم، شاید حتی بدتر هم بشه این وضعیت. و یکی دیگه از تاثیراتش هم به چالش کشیدن سازمان‌های بین‌المللی، به خصوص مثلا سازمان تجارت جهانی و این قوانین و مقررات و این به اصطلاح تفاهم نامه‌های تجاری که وجود داشته در سطح بین‌المللی هست که خب این هم یک به قولی نابسامانی در سیستم بین‌المللی ایجاد میکنه که این نابسامانی ممکنه برای بعضی از بازیگران بین‌المللی که دنبال سوء استفاده از نابسامانی هستن موقعیت خوبی باشه برای اینکه نابسامانی رو تشدید کنن به نفع خودشون. حالا ایران هم به نحوی در گذشته هم نشون داده که دولت ایران خیلی بدش نمیاد که به نابسامانی ها دامن هم بزنه وقتی که وجود داشته باشن. به هر حال شرکای سیاسی و استراتژیک ایران مثل روسیه و چین هم خیلی مشتاق هستن که به این نابسامانی ها دامن بزنن و ببینن، یعنی کمک کنن، نه تنها فقط شاهد از هم پاشیدن نظم بین‌المللی در همه زمینه ها، حالا به خصوص در این زمینه تجارت بین‌الملل باشن، بلکه تاثیرگذار هم در به هم زدن این نظم بین‌المللی باشن. ولی اقتصاد ایران خب بسیار هم وابسته است به تنش‌های بین‌المللی. الان زمزمه مذاکرات هست. اگر احیانا جمهوری اسلامی به یک توافقی با آمریکا برسه، چقدر فکر می‌کنید که ممکنه این برآوردها هم تغییر کنه؟ بستگی داره که توافق جنسش چی باشه و پیامداش چی باشه و تعهدات طرفین چی باشه. حالا تعهدات ایران رو که تقریبا واضح هست، میدونیم تا حدودی دولت ترامپ به یک مورد خیلی خاص اصرار داره و اون هم برچیده شدن بعد نظامی برنامه هسته ایران هست. صحبتی از برنامه موشکی، فعالیت‌های گروه‌های نیابتی، فعالیت‌های ایران در منطقه و مسئله حقوق بشر اصلا به نظر میاد که در لیست تقاضاهای دولت ترامپ نیستن. اگر حالا این تقاضاها برآورده بشه از طرف تهران، نمیدونیم واقعا در مقابلش ترامپ چه چیزی رو حاضر هست که به ایران بده. ایران هر دو طرف خیلی تمامیت خواهانه دارن به میز مذاکره میان، اما در نهایت ممکنه که خیلی هر دو طرف تمامیت خواهانه از میز مذاکره کنار نرن اگر تفاهمی هم حاصل بشه. اگر که این تفاهم معنیش این باشه که تحریم ها به طور کامل برداشته بشن، خب میتونه هم فرصت باشه برای اقتصاد ایران، هم تهدید، به دلیل اینکه برگشتن به اقتصاد بین‌المللی در این وضعیت خیلی نابسامان خیلی لحظه خوشایندی برای اقتصاد ایران نیست. یک چیز نکته هم که خیلی باید بهش توجه کرد اینه که واقعا اگر تحریم های چند لایه و این تحریم های ثانویه چند لایه که فقط مربوط به مسئله هسته‌ای نمیشن، مربوط به مسائل فعالیت ایران در منطقه و برنامه موشکی و حقوق بشر هم هستن، اگر این تحریم ها برداشته نشن همشون همزمان، یعنی یک تفاهم همه جانبه به دست نیاد یا ترامپ تصمیم بگیره که تمام تحریم ها رو برداره بدون اینکه هیچ ملاحظه‌ای برای بقیه فعالیت های ایران داشته باشه، فقط برداشتن تحریم های هسته‌ای یک به قول عامیانه وضعیت مخور و نمیری، من عذر میخوام از این کلمه استفاده میکنم ولی کلمه بهتری الان یه وقتم خستم در این ساعت شب به ذهنم نمیرسه، ولی در نهایت خیلی چالش بزرگی بود در بعد از برجام هم برای بانک های ایران به خصوص، چون تراکنش های دلار رو بانک های بین‌المللی حاضر نمیشدن که با ایران انجام بدن، بدن اینکه میگفتن حالا تحریم ها در ذیل مسئله هسته‌ای برداشته شده ولی عین همون تحریم در ذیل مسئله موشکی و حقوق بشر و غیره
وجود داره همچنان و این خیلی چیزی بود که شاکی کرده بود دولت ایران رو و بین ایران و اروپا خیلی اختلاف انداخت که یعنی دولت روحانی بعد از انتخاب شدنش اولین سفر خارجیش این بود که رفت به ایتالیا، به کشورهای منطقه نرفت. یعنی امید داشت که اروپایی‌ها بریزن ایران سرمایه‌گذاری کنن، حمایت کنن، ولی به این نتیجه نرسیدن. به همین دلیل بنابراین تحریم‌ها اگر همه جانبه برداشته نشن تأثیرشون خیلی محدود خواهد. ممنونم از شما. سارا بازوبندی کارشناس اقتصادی با ما. وزیر دفاع آمریکا میگه افرادی که از او به خاطر انتشار اطلاعات حساس در پیامرسان سیگنال انتقاد میکنن کارمندان سابق پنتاگونن. پیت هکست اونها رو مسئول و مقصر اتهامات مطرح شده میدونه. آقای هکست متهم جزئیات حمله نظامی حساس آمریکا به حوثی‌های یمن رو از طریق اپلیکیشن سیگنال با اعضای خانواده و مشاوران شخصیش به اشتراک گذاشته، اما رئیس جمهوری آمریکا بار دیگه گفته به طور کامل از وزیر دفاع حمایت میکنه. این دومین مورد از استفاده هکست از سیگنال برای اشتراک اطلاعات حساسه. پیت هکست به دلیل استفاده از سیگنال مورد تحقیق بازرس کل پنتاگون قرار داره. چه شگفت انگیزه که چند افشاگر اخراج میشن و بعد ناگهان از رسانه‌هایی که حقوق بازی‌های روسیه رو منتشر میکنن سر در میارن. رسانه‌هایی که جایزه‌هاشون رو که به خاطر یک مشت دروغ گرفتن پس نمیدن. اونا بارها این دروغ‌ها رو منتشر میکنن و هیچ کس اونا رو بازخواست نمیکنه. این کاریه که رسانه‌ها میکنن. اونا با استفاده از منابع ناشناس و کارکنان سابق ناراضی سعی میکنن مردم رو تخریب و اعتبارشون رو نابود کنن. این ترفندها درباره من جواب نمیده، چون ما در حال تغییر وزارت دفاعیم و پنتاگون رو دوباره به دست نیروهای کاربلد میسپاریم. تهمت‌های ناشناس از سوی کارکنان سابق ناراضی خبر قدیمی و اهمیتی نداره. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، این دومین پیام انتشار یافته آقای هکست هست، حالا نمیدونیم اگر بیشتر هم هست یا نه، و به نظر میسه که آقای ترامپ هزینه سیاسی سنگینی داره برای اون میکنه. به هر حال با این که حتی در پیام اول وقتی مطرح شد داستان سیگنال در ارتباط با یمن، بسیاری گفتن که آقای هکست آخرین روزهای خودش رو در مقام وزیر دفاع در کاخ سفید در واقع در دولت ترامپ میگذرونه، اما چنین نشد. ترامپ دفاع تمام قدی از اون کرد و در واقع بهش کمک کرد که به سمت خودش و کار خودش در اون سمت ادامه بده. اما نکته مهمتر از این بحث سیگنال الان نوع رفتاری هستش آقای هکست در پنتاگون داره انجام میده، اخراج‌های گروهی، و این کار حتی باعث این شده از مشاورین خودش کسی که انتخاب کرده، یعنی آدم مثل جان آلویت که از منتخبان خودش بوده، اون آدم به باد انتقاد گرفتش و اون آدم بی‌کفایتی قلمداد کرده. همچنین در بین سناتورهای جمهوری خواه هم این نقد بر آقای هکست وجود داره. دان بیکن سناتور جمهوری خواه و البته کلن سرباز نیروی هوایی آمریکا تاکید میکنه که آقای هکست آدم توانمندی نیست در واقع و بی‌کفایته و از دونالد ترامپ خواسته که تصمیم بگیره راجع به اینکه آدم از سمت خودش برداشته بشه. اما فقط باز هم مسئله این نیست، یه درگیری هم بین آقای هکست و ایلان ماسک وجود داره. آقای هکست معتقده که 750,000 نیروی غیر نظامی پنتاگون باید به کار خودشون ادامه بدن، اما ایلان ماسک بر این باور هستش که 200,000 تا از اونها عملاً کاربردی ندارن. اشکالی که بر کار وجود داره سیاست آقای هکست به نوعی برخی در خود پنتاگون بر این باور هستن که سیاست تبلیغاتی هستش. اون با گرفتن عکس هایی در حین ورزش، در حین دویدن، بیشتر از هر چیزی تلاش میکنه که در واقع این حس رو در ارتش ایجاد بکنه که ارتش جایز که اون تصمیم داره تغییرش بده و بسیاری بر این باور هستن که اون عملکرد بنیادینی در ارتباط با برنامه‌ریزی‌های ارتش برای بهینه‌سازی آموزش و همچنین حفظ امنیت اطلاعات نکرده که مهمترین مسئلهش همین داستان سیگنال دفعه دومه. جالب بدونین که مشاور هیلاری کلینتون، چون آقای هکست که از منتقدین هیلاری کلینتون در ارتباط با ایمیل های لو رفته بوده، چندی پیش در پاسخ به این مسئله گفتش که هیلاری دست کم هر روز صبح به صبح در گروه خانوادگی اطلاعات محرمانه عملیاتاش رو برای دخترش نمیفرستاد. ممنونم از تو. خبرنگارمون اردوان روزبه از واشنگتن دی سی با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید.